الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الحليم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. نه دیده بود که جستجویش نکند، نه کام و زبان که گفتگویش نکند. هر دل که در او مهر الهی نبود، گر پیشی سگ افکنند بویش نکند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از خداوند بسیار بسیار مهربان دعاگو هستم که خداوند خاتمه کار همه ما و شما را به خیر بگرداند. هر آرزو، هر مقصدی که دارین اگر نیک باشد خداوند برآورده گرداند. برادران و خواهران خیلی گرامی، من در بالای اکران همین تلفن صورت گذاشتم. شما همون صورت وقتی میبینین بینین که عبارت از زنها و مردهای تاجیکن. یعنی پوشش لباسی زن تاجیک و مرد تاجیک چگونه بود، همین صورت برای ما و شما همراه بیان دارد. شما یک بار در همون لباسهای، وقتی میگیم لباسهای مادرامون، مامهامون، در همین صورت یک بار نگاه کنین که آیا همین لباس مادرای ما یگان کمبوده، ببین یگان نقصه در لباس همینا هست یا نیست؟ آیا همون آیت های قرآن، همون گفته های پیامبر گرامی یا گفته جناب حضرت امام ابو حنیفه که بگیم پیر ما هست، پیر مذهب ما هست، ما الله را شکرگزاری هم میکنیم که پیروی از مذهب جناب امام ابو حنیفه داریم که درباره عورت زنها میگه کل بدنها بین الا الوجه والکف والقدم، تمامی بگیم وجود زن باید پوشیده باشد مگر چهره او، مگر دست، یعنی بگیم که بندی دستی او و همچون قدم او، دیگر کلی بدنش پوشیده باشد. آیا در همین صورت آنچه که در آیت و در حدیث و در قول جناب امام ابو حنیفه است دیده نمی شود؟ البته دیده می شود. برادرای عزیز و گرامی، ستر و حجاب، همین دو کلمه شما یک چیز دانین که همین ها کلمه های عربی هستند. هر دوش یک معنا دارن، معنای پوشیدن یا معنای پرده گفتگی. چلی که ما بعض وقت دعا میکنیم که خدای مهربان ای جمیع بدی ها ما را پرده کن. یعنی ببین، یعنی یک پرده بگذار که همین بدی ها و زشتی ها بروی ما نیاید. یا کلمه ستر، ما در حدیث ها خوندیم که من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. کسی اگر عیب یک برادر مسلمان ستر کنه، یعنی بپوشانه، خداوند عیبهای او را در روز قیامت میپوشاند. یعنی مراد از ستر و حجاب معنای پوشیدن دارد. پس همین لباسی را که وقتی امروز بگیم تبلیغ و تشویق می رود که شما لباسی مادرامون پوشین، لباسی مامهامون پوشین، مقصد پوشیدن انامون لباس هایی که مادرها و مامه های ما و شما داشتن که
با معیار دینی ما یا با لباس اسلامی ما 100% جوابگو است. 100%. از این لحاظ وقتی که اگر ما یک کسا بگیم که یعنی لباسی یا پوشیدنی تاجیکانه بپوش، مقصد ما پوشیدنی چی است؟ پوشیدنی همین است که یعنی بالاک سرش پوشیده باشه، پیشی برش پوشیده، دستا پوشیده، مقصد ایزار به بدن دارد. همه اینا در همون پوشیدنی لباس تاجیکانه داخل می شود. مقصد ما هم همینه. مقصد من همینه که وقتی میگم مقصد یک از لباس اسلامی را در فرهنگی بگیم تاجیکانه بپوش، یعنی به معنایی که مردم تاجیکی ما نظر به دیگر مردم متاها و متریالای میپوشیدگیش فرق میکنن. یعنی بین مردم ما از وقتش مثال اطلس پوشن یا پپلین میگیم یا مثال پامبلخ میگیم یا دیگر نوعهایی را که زنهای ما میپوشن، معناش همه که همون خیلی همون لباس مثال برای خود دخته کن که بدن نما نباشه. یعنی مثل بعضیایی که امروز چنان لباسی میپوشن که تمام بدنشان نمایانه یا اونقدر تنگ میپوشن که تمامی عضوهاشون مقصد آشکار میشود. یعنی این گونه نباشد، مثل لباسای مادرامون باشد. من مادر خودمون یاد داریم، ما مادرامون یاد داریم که کرته های یک قد داشتن، یعنی هم قدر درازه بدن که حتی همون شیرازایی که در ایزاراشون بود گاه وقت همون شیرازاشون نمیتافت. یعنی این قدر بگیم کرته های به قدشون کشال بود، چقدر مقصد کشاد بود، آستینای کلان داشتن، آستینای کشاد داشتن و پیشای برشون حتما مقصد بند داشت، بند میدوختن، بندق میکردن تا بالا را رنگ گریوان واری بندق قطعی میبستن. با یک چیز دیگر هم در مادرای ما بود که قلف گریبان میگفتن. قلف گریبانش با از همون نقره ها میشید، یک زیورات بگیم بسیار زیبای گرد بود که اکثر مادرها داشت. ببین نامش بماندن قلف گریبان، یعنی گریبان قلف میکردن، محکم میکردن که مقصد پیشای بر و همون چاکی مقصد سینه های مثال زنها نتابد. تا این قدر احتیاط میکردن. یعنی زنهای بسیار با حیایی بودن. از این لحاظ وقتی که گپ سر انامین لباس ها می رود، مادرها و خواهرای گرامی، لباس های مادرای ما، لباس های مامه های ما انا همچنان بود. من یک رفیق داشتم، انشالله حاضرم هستن، بسیار مادرشون را دوست می داشتن، خیلی مادرشون را دوست می داشتن. میگه وقتی از دنیا مادرم گذشت، من 2 کرته همین مادر ما گرفتم. در خانه خودم میگه یک تشاز درمون بگیم انا جای لباسام آویزان است، دائم همرا میبینم مادرم به یادم میزنه. دویمش میگه برای خودم بالیشت کردم، یعنی جیلی بالیشت تکسری میگیم. ببین میگه یک کرته همین مادرم میگه، من او وقتا اهمیت به این مثال با کشادی و کلانی نه، فقط خودش گفت. میگه که یک کرته مادر میگه قریب 4 جیلی تکسری شد. 4 جیلی تکسری شد میگه. اگه شما ببینید که یعنی کرته های مادر ما چه اندازه بودن. و این خاطر برادرای گرامی، هر گونه همو ارادی که دارین، هر گونه غرضی که دارین، هر بدبینی هایی که دارین، بین هر کینه هایی که دارین، خب به نام این پوشیدن و به نام این لباس های تاجیکی اونها را مقصد خب مطرح نکنین. یعنی هر یک نفری وقتی یک صحبت در گرد لباس میکند، لباس تاجیکانه میکند یا لباس مادرانه میکند، مقصد او یگان بی حیا کردن مادران نیست
یا لوچ و عریان کردن اونا نیست. وقتی شما اگر در شهر زنهای را ببینید که مقصد همین لباسی میلی بگه و لباسی تاجیکی بگه و ولی 50% بدنش کشاده باشد، اینجا آیت قرآن میگه و ما علینا الا البلاغ المبین، نیست بر شما مگر رسانیدن. از ماها رسانیدن ای. کسی چگونه میپوشد نمیپوشد، او به خودش بگیم جواب خود چه دارد، او به خودش پیشگاه خداوندی دارد. برای همین ماها همیشه ترغیب و تشویق من از همین است که البته مقصد مادرای ما باید که پوشیده باشند. مادرای ما، خواهرای ما، هر کسی که عائله های ما باید که از لباساشون رعایت کنند. چگونه ای که من شما را باز اشاره به سوی همون لباسایی که در صورت آمده است به همون میکنم، خداتون شما هم را ببینید. دیگر چیزی را که من میخواستم در اینجا رسانم درباره اصلا همین مادر تاجیک. مادر تاجیک من بسیار خصلت‌های زیباش زیاده. مادر تاجیک بسیار بگیم زنی با دیانته. همین زنی تاجیک زنی با دیانته. زنی تاجیک زنی بی خیانته. زنی تاجیک زنی بسیار بسیار با آدابه، با اخلاقه، بسیار خوش رفتاره، بسیار خوش گفتاره. زنی تاجیک در همین جا ایستاده در او مثال نیارید. هر یک زنهایی که مقصد به ترتیبن، هر یک زنهایی که به معنیان در برابر این سخن من او را مثال نزنید. من وقتی اگر در تاجیکستان ما اگر 5 میلیون زن باشد، 5 میلیون زن باشد، حساب کنید که یک 500,000 همین یک زنهای به معنی به ترتیب، ولی گپ سری اکثریت میره که اکثریت زن ما انمی زمره زنهای با دیانت و به خیانت و ببینین زنهای مثال با معامله و خوش اخلاق و خوش رفتار و خوش گفتارن. من برای شما حتی یک مثال میارم. در یک خانه من مهمان شدم. زن خیلی بگیم خاندان بسیار خاندانی آدم امکانیت دار بود، بسیار شرایط دار بود، بگیم بای بدولت بود، فرزنددار بود. همون مادر در خانه خدمتگار هم دارد، یعنی آب و طعام و لباس و همشه خدمتگارا میکردن. همین مادر طرف من گفت که حاجی بابا گفت من یک تسبیح دارم 1000 دانه دارم. 1000 دانه اگر روزی در 5000 بار یعنی 5 بار همین تسبیح را من لا اله الا الله نگویم، گمانم همیه، فکرم همیه که من شکرگزاری همین نعمت خدا را به جا آوردگی نیست. این سخن یک زنیه که صاحب همه دولت سولت هست. در برابر این دیگر زنها هم در تاجیکستان ما، زنهای تاجیک بگیم، اکثر زنهای تاجیک قرآن خوانن، همشون اهل نمازن. از این لحاظ زن تاجیک خصلت‌های زیبا بسیار دارد و من یک چند خصلت همین زن تاجیک به شما میگم و شاید که مادرای تاجیک ما که آینده مادر میشوین، همین کارهای مادرایی که ما داشتن چقدر عزتشون گم نکردن، آبروشون گم نکردن، شما مگر از همینا پیروی کنین همو آبرو و همو عزت شما در میابین. یکم زنی تاجیک هیچ وقت در کوچه نمیشیشت. از دیدین که اگر کدام کوچه دا باشین برین قریب 10 زن در کوچه مقصد نشستگی هم. با پیشون میگذاری حتی که مقصد نه یک سرشون پایان میکنن نه یک ایجاشون بلند میشون. بین با حتی در کار باشه با همون خنده های بلند یا با همون خوردن یک سیمچکه یا مثال با یک وقاوق در همون قد کوچه مثال نشستگی هم. ولی زنهای پیش
زنای تاجیکی اصلی تاجیک در کوچه نمیشیشت. در خانه یا با گاو و مالش مشغول بود، یا به همو اگر یک چند مرغ داشت به همو تربیه مرغاش مشغول بود، یا اگر پارچه زمین داشت به همو مقصد کار زمینش مشغول بود. اگر اینها را بود میکرد در با مثال بین دوختن، نقش میگیم نقش دوختن دا مشغول میشیدن. اکثر زنهای تاجیک چادر میدوختن. تمام بالشت های همین خانه را، جلهای بالشت همین زنها میدوختن. تمام همون شیرازهایی که در پاچه‌هاشون میکردن خداشون میدوختن. یعنی زنی تاجیک انمی برتریش همین بود که در کوچه نمیشید. یکم. دویم کاری که زنی تاجیک داشت، مادرای عزیز، زنهای تاجیک بازار با بازار نمیگشتن. یعنی بازارگرد نبودن. ذوقی مثال بگیم با بیرون گشتن، با بازار گشتن، با کوچه گشتن، با تویها گشتن، یعنی وقتم بگذره گفتگی، این خیلی در ذهن عقیده زن تاجیک این چیزا وجود نداشت. اکثری وقت با مشغولیت کار و باری خانهش، اکثری وقت با پخت و پزش، اکثری وقت با تربیه فرزنداش مادر تاجیک صرف میکرد. دیگر خصلتی که مادر تاجیک داشت، دائم در خانه زن تاجیک طعامش یا نانش همیشه تیار بود. سحر حتما مادر تاجیک یا شیرچای داشت، یا گرسوز داشت، یا شیر برنج داشت، یا شیر کدو داشت. از همین نوعهای طعام حتما سحر میپختن، مقصد در گرد دسترخوان میشستن میخوردن. هر زمانی که مردک اگر یگان مهمان همراهش میشید و میگو بریم در خانه در پیرات چای بخوریم، نا ترسیده میگیرید میآورد. حتما طعام خانه، نان خانه دائم آماده بود. زنی تاجیک انمی خیلی زنهایی بودن که همیشه مقصد از همه جهت کاروبارشون بود. دیگر بگیم خصلتی که زنی تاجیک داشت، سیر طلب نبود، بسیار طلب نمیکرد. یعنی در هر چیزی که در همون خانه بود، در هر چیزی که همون شوهرش میآورد، در همون قناعت داشت. دیگر خصلتی که زن تاجیک داشت، با رنگ و بار، یعنی با همین خیمیکتایی که امروز مثال بگیم زنها استعمال میکنن، تماما به این چیزا یگان رغبت نداشتن، یگان شغل نداشتن. حالا که مگزینا پری همین پودره بود و پری همین بگیم کرسکه ها بود و همه همین نغمه هایی که امروز هست همه همین در اون دوره بود. ولی زن تاجیک به این چیز تماما رغبت نداشت. میگو همین حسنی را که خدا دادیم من را تماما تغییر نمیدم. همین بود که ببین در 80 در 90 میرفت، با خدا چهرش بگیم همین جلا میداد. در چهره همین مادر تاجیک با خدا نور بود. یگان بگیم حتی همو اکثر مادرای ما در چهرهشون دیگر یگان بگیم نه داغ داشت، نه یگان جینجی داشت. این چقدر روهای تازه داشتن. به خاطری که یکمش که هیچ وقت با مردهای بیگانه نگاه نمیکردن، حیا داشتن. دیگر این که هیچ وقت این خیمیکت ها و رنگ و بارای استفاده نمیکردن. همیشه هم یک پنجه بگیم آب در چهرکاشون میزدن، سر روکاشون با همون روغنایی که در همون زمان بود، یا سرمه هایی که در همون زمان بود، اسمه‌ای که در همون زمان بود، از همون استعمال میکردن و برنگ بار مشغول نبودن تماما. این معنای او را دارد که زنی تاجیک بسیار زنی با حیا بود. دیگر چیزی که مقصد من برای زنی تاجیک گفتنیم، بسیار زنی با حیا بود و زنی با تقوا بود. حالا رحمت کنه شیخ سعدی را میگفت حیا باید که دارد آدمیزاد
که لعنت بر وجود بی حیا باد. هیچ وقت آدم بی حیا را جناب شیخ سعدی هم حتی بین بسیار یک سخنی سخت حتی لعنت خوانده بر همون وجودی که در او اگر حیا نباشد. یعنی زن تاجیک انامین حیا را داشت، زن تاجیک انامین تقوا را داشت. به این خاطر من از همه مادرها خواهشم همین است که این صحبتی را که در راست مادرای پیشین ما شنیدین که شما هم تاجیکین، شما هم آینده نام مادری دارین، ایرا خواهرای عزیز از دست ندین. دیگر چیزی را که من در ذهنم آمد در زن تاجیکی پیشین بود، هیچ وقت چگونه ای که امروز نوارا را ببینین، فلانی زن به یک مرد بیگانه قپیدن، فلانی زن در بالای زنا قپیدن، یگان گپ ها در همین باب، فلانی زن قپیدن، فلانی زن قطعی همسایش ساز گرفته، فلانی زن قطعی فلانی مرد مقصد دستی به دست کرده. اینها در زنای تاجیک نبود، تماما این چیزا وجود نداشت. اینقدر زنای تاجیک باور کنین، اینقدر مقصد جدی بدن، اینقدر اهمیت هم در دنیاشون و هم در آخرتشون میدادن که شما یاد دارین. ولی همین گپای مرا بسیاری مادرها شاید که بگن حق میگه حاجی، درست میگه. زنی که در همون زمان اگر پیشاش میبرید، یعنی موی سرش پیش میبرید، یا پاچش ای بجلک همون پاچش یعنی ایزارش اگر بالا میکرد و بندی پاش میتافت، او را کلی نمیگرفتن دیگر. توی اندازه را بگیم زنای تاجیک با اهمیت بودن، خدا ترس بودن، با تقوا بودن. برای همین همیشه در همون آبرویی را که مادرای ما داشتن، همون قدر قیمتی را که مادرای ما داشتن و امروز از ما تعریف میکنیم، از همه شما خواهرای عزیز که شما هم آینده مادری تاجیک هستین، از همون مادرها ما پیروی کردیم، چه از لباساشون، چه از اخلاقهاشون، چه از تقواهاشون، چه از حیاهایی که داشتن. شما هم مقصد اینها را رعایت کنین. از داخل تیک تاک بگروید، از داخل تلگرام بگروید، تا جای شده از خواهرای گرامی تا جای شده است که دیگه حتی که شب خواب کنکاتون نشان دادیستی، تا جای شده است که با همون لباسایی که بگیم کوپل نمیگیم یا آبازی کردن، حتی آبازی درنی همون دریاهاتون نشان دادیستی. و فیرم اگر کم ترک شما را پیشگیری نکنن تا هم خوابگیاتون نشان میتین. ولی وای به حال همون تاجیکی که از همین فرهنگ شد، از همین حیا شد، از همین رفتار مادرای پیشین وقتی که با بیرون میبراین، وای به حال شما که از شما چگونه فرزند پگه به دنیا بیاید. دیدین که همین فرزندای بناموس و بننگی که امروز در جامعه ما تقدیم کردگیان، همه امیره مادرای انامین مادرایی که من در اطرافشون صحبت کردم، همینا تولد کردگیان. برای همین بود که شاعر میگفت از زنی غر دختری صالح نآید در وجود، از زنی غر بیاید چون که استادش غر است. الله در قرآن میگه که نساؤکم حرث لکم، زن ضمیر زمینه. یعنی بین زمین چند نمود میشود، الان زنها هم ضمیر زمینند. ببین برای همین شاعر میگفت که باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید و در شوربون خس. یعنی همین باران یا بارانه، یکی در زمینی خوب بزنه لاله میبروید، یکی در زمینی شوره بزنه، در زمینی ناپاک بزنه حتما در اونجا خس میبروید. یعنی نطفه یکی وابسته از زمینه، وابسته از مادرای. مادری خوب باشه از او فرزندی خوب به دنیا میاد، مادری ناخوب باشه از او فرزندی ناخوب میاد. یعنی خوبی و بدی فرزندا مادرای عزیز فقط به شما وابستگی دارد. یک قصه در اخیر میکنم، به همین صحبت من انجام میتونم. در زمان پیامبرمون
صلی الله علیه و سلم یک زن پیش حضرت آمد، گفت که پیامبر گرامی یک بیماری دارم، یعنی بگیم با اصطلاح های امروزه اپیلپسیا میگیم، یعنی شیطان مشت، همین میغلطید است در زمین، مقصد تاب میخورده. گفت که حضرت دعا که خداوند شفام بده. پیامبرمون در پیشش یک نکته را گذاشتن، گفتن اگر به شرطی در حق دعا نکنم و تو اگر همین بیماری قطعی دنیا را پدرود بگوی، به حساب داخل جنت میشه. یعنی در عوض همین دردی که تو میکشی، در عوض همین مشکلاتی که تو در وجود داری، خداوند در پاداشش در عوضش به حساب جنتت میبره. لیکن اگر دعا کنم خداوند حاضر شفات میتو، ولی بعدی حساب اعمالت، حساب کردارت بعد داخل جنتت میکنه. در کدامش راضی؟ میدونین مادر چی گفت؟ مادر گفت که من راضیم که در همین بیمار باقی بمانم، ولی یک دعا که وقتی که در همین زمین میغلطم همین دامنم بالا نشوه که یگان نفر ببینه، مقصد دامن بالای مرا، من از پروردگارم حیا میکنم. این چگونه زنهای بدن که حتی در حالت بیماری که او معذوره، او عذر داره، اگر تمام شکمش و تمامی بگیم همو اندام و تمامی وجودش که اگر نمایان شود، او گناهگار نمیشود، به خاطر وای بیماره. ولی بازم همین بین که زن حیا را برای خودش چقدر مهم میشماره که من افتیدم در زمینم همین دامنم بالا نشود. خداوند همه شما را مادرای مهربان، مادرای بسیار گرامی، خواهرای گرامی، خداوند همه تا نگهبان باشد. الله عمر دراز تان بده، ایمان کامل تان بده. از این صحبت کردگی ما که همیشه برای خیر شما بود، برای بهبود شما بود، خداوند توفیق عملش نصیب تان کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.